درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت جناب جمشید آریان هستم. جناب آقای جمشید آریان هستم و میخوایم راجع به داکیومنتری یا مستندی که اخیراً ایشون ساختن و منتشر کردن، خیلی مطالب جالبی توش بود و تصمیم گرفتم که باشون یک گفتگویی داشته باشیم در این زمینه و ایشون توضیحات بیشتر و کاملتری ما بدن در مورد مطالبی که توی اون مستند بیان کردن. میریم پیش جناب جمشید آریان. جمشید جان، درود بر شما. درود بر افشین عزیز، درود بر مردم نازنین ایران. سپاسگزار از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردی. این مستندی که فکر کنم دیروز یا پیروز منتشر کردی در شبکه‌های اجتماعی یه چند تا نکته خیلی جالب داشت برای خود من حداقل، و این بود که راجع به آینده خودروهای الکتریکی شما خیلی نگران هستی و یعنی این روندی که الان، مسیری که الان داره طی میکنه، خب به نابودی بخش بزرگی از محیط زیست کره زمین کلا، یعنی نه فقط در مثلا خاورمیانه یا مثلا کشور خاصی، در کل کره زمین چقدر منابع آبی از بین میره. میخواستم اول یه توضیح بدی راجع به مشکلاتی که خودت، یعنی اینجوری که من فهمیدم بیشتر خود لیتیوم مسئله داره، باتری‌های لیتیومی، و اینکه لیتیوم، استخراج لیتیوم چقدر صدمه میزنه به محیط زیست و چقدر آسیب میرسونه به بشر به طور کلی در آینده، مثلا 30-40 سال آینده. میخوای یه توضیحات مقدماتی اول خود شما بدین و بعد ادامه بدیم، با هم صحبت میکنیم و بعد راه حل هایی که شما داشتین در ادامه گوش میکنیم به صحبت بله، شما. ما خوبه که ابتدا مشکل رو بدونیم، بعد بر اساس اون بتونیم راه حل رو. ببینید، من از اونجایی که این روزها اطلاعات ناقص در حقیقت افکار عمومی رو میچرخه، در حقیقت کنترل میکنه، باید این جمله رو بگم. همینطور که خودروهای الکتریک میتونن حیات کره زمین رو از بین ببرن، همین خودروهای الکتریک میتونن حیات کره زمین رو نجات بدن، تضمین بکنن آیندهش. پس عزیزان نیان با یک داکومنتری و اشکالات یک تکنولوژی بیان اونو کامل خط بزنن، بگن خب حالا این خوب نیست، بس باید بریم سراغ هیدروژن، یا بعدا فردا با هیدروژن هم همین رفتار بشه. آنچه که مهم اینه که بشر نیازمنده که در انتخاب تکنولوژی دقت کنه و در نوع استفاده از تکنولوژی. همه اون در حقیقت پارامترهایی که میتونه به محیط زیست و کرامت انسانی، یعنی هم اخلاق هست هم محیط زیست هست، آسیب نزنه، یا در اون تکنولوژی رو انتخاب کن. اینه که من امروز اگر خودروهای الکتریک رو 15 اشکال اصلی کلیدی ازشون میگیرم، معنیش این نیست که آینده الکتریک نیست یا نباید باشه. اتفاقا بشر راه دومی نداره. اما اینکه چطور وارد این تکنولوژی بشیم، چطور این رو گسترشش بدیم در سراسر جهان، اشکال اینجاست. پس در این صورت من خواهش میکنم ما قسمت دوم این مستند، که البته در تلگرام یا یوتیوب یا در یک مستند کلا در یک 34 دقیقه پخش شده، ولی در اینستاگرام من اون رو تقسیم بر 3 کردم. از این رو میگم قسمت دوم. دقیقاً 15 اشکال بنیادین خودروهای الکتریکی که امروز تولید میشه اومده و یکی از اونها بحث لیتیوم است. و آنچه که این 15 اشکال که مهمترینش موضوع لیتیوم هست، در حقیقت موضوعیه که میتونه کره زمین رو در، یعنی کاری که فسیل فیول، بنزین، نفت نتونست انجام بده طی 225 سال پیش، حالا خودروی الکتریک ظرف 25 تا 30 سال انجام. به خاطر اینکه هر تن لیتیوم نیاز به 2.2 میلیون لیتر آب داره. فقط کافیه به دریاچه، دومین دریاچه بزرگ جهان بعد از کاسپیان، که قدمتی بیش از 5 میلیون سال. ببینید بشر به کجا رسیده که 5 میلیون سال یک دریاچه زنده بوده
و این رو اومده خشک کرده به خاطر لیتیوم، یا دریاچه هامون یا دشت‌های همدان که لیتیوم زیادی هم در اونجا وجود داره. به این ترتیب یکی از مشکلات اساسی لیتیوم و راه حلی که من در بخش سوم ارائه دادم که خب حالا چطور این مشکل حل کنیم، چطور میتونیم با خودروی الکتریک هزاران کیلومتر در روز رانندگی کنیم توش لیتیوم نذاریم. این راه حل. توش میدم فرمایید. بله ببینید، من حالا تو مستند شما دیدم، خب به هر حال اون 15 تا اشکال میتونم بگم که یکی از سرشاخه هاش همین مسئله لیتیوم هست. حالا در یعنی یه تعدادی از اون مشکلات باز مربوط میشه به همین استخراج لیتیوم که چقدر مثلا به حقوق بشر صدمه میزنه، چقدر منابع آبی رو به خطر میندازه. میخواستم سوال اولم این هست از شما که خب جایگزین لیتیوم چیه؟ یعنی حالا باتریای لیتیوم اگه نخواهیم استفاده بکنیم بعد چیکار کنیم؟ چه جور باتری هست؟ باتری جایگزینی داریم یا ماده جایگزینی وجود داره به جای لیتیوم؟ خیلی ساده کلیدی کردید شما، یعنی ذهن رو باز میکنه. ببینید موضوعی که ما نیاز به جایگزین داریم. ببینید الان خودروهای الکتریکی که تو خیابون هستن 450 تا 750 کیلوگرم پکیج باتری لیتیوم، همش لیتیوم نیست ولی 750 کیلوگرم انواع متریال هایی هست که بتونه یه پک باتری 40 تا 100 کیلووات رو تامین بکنه. خب جایگزین این پک باتری چیه؟ جایگزین این 750 کیلوگرم چیه؟ هیچی. شما اگر انرژی رو بتونید از جاده های قدرت هخامنشیان بگیرید، به فارسی میشه شارژ در حال حرکت، به انگلیسی میشه شارژ while in motion، یعنی در این حال که حرکت میکنید الکتریسیته میگیرید. دیگه نیاز به پک باتری 40 کیلووات 100 کیلووات ندارید. شما نیاز به یک باکس انرژی کوچیک در خودرو دارید که اونجا چون اینقدر این فضا کوچیکه نیازی نیست برید سراغ لیتیوم، چون ما 10 ها مدل باتری داریم. ما میتونیم باتری هایی درست کنیم که انوایرمنت رو، یعنی محیط زیست رو تخریب نکنه. سراغ لیتیوم نریم، چون لیتیوم کره زمین رو نابود میکنه. به همین دلیله که شما ذهن بیننده عزیز به اینجا بره که خودرو الکتریک معنیش این نیست که شما 500 کیلو باتری توش بذارید. این همون جایی که من میگم مهمه که ما تکنولوژی رو چطور انتخاب کنیم، چطور استفاده کنیم. پس در این صورت امیدوارم شما متوجه شده باشید ما انرژی خودرو الکتریسیته رو در حقیقت از جاده دریافت می‌کنیم. حالا اگه بگید که چطور دریافت می‌کنیم، اون میشه یک مرحله جلوتر که می‌خوایم. حالا به اونجا میرسیم، ولی میخوام ببینم که مثلا این شما میگین که به جای باتری لیتیوم باتری های دیگری هست. یه مثالی میتونیم ما بزنیم مثلا چه جور باتری هست؟ و بعد من دیدم اون مثلا تو اون برنامه قبلیمون هم اون خودرویی که شما در استرالیا ساختین که میتونست مسافت طولانی رو حرکت بکنه، خودرو الکتریکی. خب اون باتریش چی بود؟ چه جور باتری داشت اون که میتونست متاسفانه لیتیوم. اون موقع لیتیوم تازه اومده بود، سال 2003 2004 لیتیوم تازه اومده بود و من جزو اولین کسایی بودم که لیتیوم رو خودرو الکتریک، اون ایویوانی که امریکا تولید کرد که شما بالاخره تو آمریکا هستید، جنرال موتورز تولید کرد، اون باتری اسیدی استفاده کرد. باور میکنید؟ لید اسید. باتری لید اسید اتفاقا بیشتر انوایرمنت فرندلیه، یعنی آسیب خیلی کمتری میزنه به محیط زیست تا لیتیوم. خب مثلا اون باتری چون سنگینه و از طرفی میزان انرژی که تولید میکنه 1/3 لیتیوم هست، میرم به سمت لیتیوم. اینه که من هدفم این نیست که ما نوع باتری رو عوض کنیم. من میگم اصلا ما باتری نمیخوایم. ببین شما نیاز به الکتریسیته دارید برای اینکه راه برید. چه فرقی میکنه این الکتریسیته رو بریزید تو باتری، بیاری بذاری تو ماشین که بهت برق بده، یا اینکه از جاده دریافت بکنی. دومی خیلی بهتره، چون از پاور استیشن، از ایستگاهی که برق تولید میشه مستقیم میاد تو خودروی تو. این وسط تو دیگه نمیری برای هر ماشین 700 کیلو 500 کیلو باتری بذاری.
و تا 2050 ما میخوایم 1 میلیارد حداقل خودرو الکتریک تولید کنیم. بله. 1 میلیارد. امروز ما 40 میلیون داریم. تا 2050 با این سرعتی که اینا دارن میرن 1 میلیارد، بین 800 میلیون تا 1.2 پیش بینی شده. من عدد 1 میلیارد اعلام میکنم. خب این رو ضرب در عدد حالا متوسط بین 470 تا 750 کیلوگرم بگیریم، یک رقم نجومی میشه که دقیقاً ما آسیبی که به کره زمین میزنیم بی‌نهایته. بس اصلا شما فراموش کنید که حتما ماشین الکتریک برای راه رفتن نیاز به باتری داره. ببین میدونی چرا این از مغز ما بیرون نمیره؟ برای اینکه ما 100 ساله به ما دارن تزریق میکنن، برای اینکه از 1800 که خودرو الکتریک تولید شده همش توش باتری بوده. خیلی خوب، ایده مرد پارسی همینه، ماها به دنیا میایم برای جهانی بهتر. یعنی چی؟ برای اینکه افکار ما، ایده های ما به سمتی هستش که ببینیم چگونه میتونیم با این تکنولوژی بشر رو حمایت کنیم، نه اینکه بیایم این از بین ببریم. خیلی تکنولوژی ها در دنیا وجود داره، من چرا روش کار نمی کنم؟ یعنی سوادش ندارم کار کنم؟ چرا میتونم روش کار کنم، اما اون تکنولوژی به درد انسان نمیخوره. خیلی تکنولوژی هاست که ما نباید سراغشون بریم و خیلی ایده های خوب هست که ما میتونیم سراغشون بریم و هم این بهشتی که در حقیقت خدای خوبی ها به ما داده ازش حمایت کنیم، نگهداریش بکنیم، درش عشق باشه، آزادی باشه، محبت باشه و انسان ها در طبیعت و در یک زندگی خوبی داشته باشن. یا اینکه بیایم توطئه کنیم، بیایم انقلاب های تقلبی را بندازیم به خاطر لیتیوم. شما فکر میکنید طالبان چرا اونجا رفت نشست و یه دفعه قطار چین اومد اونجا مستقیم لیتیوم داره خارج میکنه بیرون و اون قطار لیتیومی که میسازه سر از امریکا هم در میره؟ و اگر چین امروز متوقف کنه، سپلای نکنه باتری رو، فولکس واگن میخواد، پورش میخواد، تسلا میخواد. حتی این تلفن ها هم باتری بله. منتها ببین حجمی که تلفن لیتیوم مصرف میکنه با یه خودرو الکتریک خیلی متفاوته. اینه که رو تلفن ها هم اتفاقا، حالا یه موضوعی که من نمیخوام از موضوع دور بشم، ما با اندیشه های نیک دقیقت ایرانیان، پارسیان، اندیشه های نیک بزرگان ما میتونیم به این موضوعات یکی یکی فکر بکنیم که چیکار کنیم که حالا باتری های این موبایلایی که دستمون میگیره کوچیک‌تر بشن. ببین ما نمیتونیم یه چیزی رو بگیم کامل قطع کنیم. الان کمپانی‌ها در یک رقابت ناسالم هستن. ببینید اینکه یه ماشین میاد میگه این 1000 کیلومتر با یه بار شارژ میره ها، بعد همه میگن بعد اون یکی میاد یه چیز درست میکنه میگه من 1100 کیلومتر دارم میرم. این رقابت نیست، رقابت تکنولوژیه. وگرنه شما بار خرم اگه بیای باتری بذاری برای 4000 کیلومتر راه میره. یعنی این ماشینی که رنج بیشتر داره معنیش این نیست که تکنولوژی بهتری داره. من از تهران تا اصفهان با یه بار شارژ رفتم. کی رفتم؟ موقعی که تسلا نبود. فیلمش هست، بخواید فیلمشو براتون میفرستم. من با یه گاری رفتم اتفاقا برای اینکه ثابت کنم میشه. با یه عرابه مرگ اینو باتری ریختم توش، لیتیوم ریختم، باتری دیگه نریختم. اینو باتری لیتیوم ریختم، با یک بار شارژ 540 کیلومتر رفتم. اون موقع توی کره زمین ماشینای الکتریکی که تولید می‌شدن حدود 300-350 کیلومتر. خب من هنر کردم؟ نه. من تنها کاری که کردم این گاری رو، این عرابه رو، این خر رو بیشتر بار باتری زدم. همونجا رفت. بس باتری تکنولوژی نیست. ما باید یاد بگیریم با افکاری که دوستدار محیط زیسته، با این افکار بیایم دانشمندان خودمون رو بشونیم، بگیم خب حواست باشه چیزی که اختراع میکنی، حواست باشه ایده‌ای که میخوای به من بدی. این ایده، این اختراع نباید بشه بمبی که بیفته توی ژاپن یه دفعه چند صد هزار نفر کشته بشه. نه من اینو نمیخوام. این ایده نباید بشه نیروگاه هسته‌ای که مواد زباله‌های اتمیش بیاد تو ایران دفن بشه. نه من اینو نمیخوام.
من میخوام تو برق تولید کنی از انرژی های پاک. من میخوام خودروهای الکتریک تو اتوبان ها حرکت کنن بدون اینکه 600 کیلوگرم باتری داشته باشن. نه. خب حالا راجع به این که این یعنی در حقیقت خودرو در حال حرکت متصل میشه به منبع انرژی، یه چیزی تقریبا شبیه این مثلا قطارهای الکتریکی. برافو. درسته. خب حالا اگه دقیقاً این تجسم، حالا من به قسمت فنیش رسیدیم فرقشو میگم به شما چیه، ولی دقیقاً همین چیزی که شما یه سوالی که پیش میاد، ببین مثلا الان خودروها توی مثلا فرض کنید یه اتوبان یا هایوی دارن میرن، از هم سبقت میگیرن، آزاد لاین عوض میکنن، ولی خب اینجوری اگه قرار شد دائما وصل بشن به منبع انرژی اون آزادی رو ندارن، یه مثلا باید پشت سر هم حرکت بکنن. افشین جان شما خودت یه مخترع هستی ها، یعنی الان داری میری تو اون چیزای دیتیل فنی. بله. خیلی خوشحالم این سوالا رو من میشنوم، خوشحال میشم. مرسی. ببینید قطارها کابل ها رو گذاشتن رو هوا و تو ریل حرکت کردن. حالا من اگه برم تو این بحث که ایده چرا از راه شاهی میاد یکم طولانی میشه، ولی توی مبحث دیگه بهتون میگم که چرا زیمنس ایده ریل رو از راه شاهی. حالا من الان بذار این رو بذارم کنار، من زیمنس گفتم و راه شاهی. این یادتون باشه که یه روزی یادم میاد اونا برق از بالا میگیرن، ارتفاع قطار بالاست، کابل اون بالاست و انسان دستش بهش نمیرسه که در جا خوش بشه. 750 تا 1200 ولت برق اون کابل است. اون مدلی که تو ریل زمین کار میشه و ریل سوم استفاده میکنن تو تونل ها هست، جایی که انسان و حیوان نمیتونه بره، پس در این صورت اون محیط بسته است. اما چطور میشه یه خودرو بیاد تو اتوبان کسی اینو برق نگیره؟ در این حال به قول شما میخواد زیگزاگ بره، میخواد از ماشین جلویی سبقت بگیره. این همون پتنت منه. توی فیلم من 2 تا پتنت رو اسکن کردم گذاشتم. اونایی که دانشجوان میتونن اونو نگه دارن، بزرگش کنن، برن ریفرنسش رو ببینن. من هر کلمه حرفی که میزنم سند پشتش چاپ میکنم، منتشر میکنم. ببینید توی اون پتنت توضیح میده که یه بازو میاد بیرون. ببین راهی که قطار رفته 100 سال پیش 200 سال پیش به درد خودرو نمیخوره، چون آدما رو میکشه. خب اون 750 بار میزنه همه رو در و داغون میکنه. یکی از میخوام اول سوال شما رو جواب بدم، بعد میرسیم به قسمت دوم چطور میشه که این جاده خطر نداره. خب شما هم داری برق بهش میدی تو ارتفاع 1 متری 95 سانتی متری. شما دیدید تو اتوبان‌ها یک گاردی ما داریم، گارد ریل، چی بهش میگیم؟ به هم گارد ریل. بله. آفرین. ما اونو گذاشتیم پاور ریل، ریل قدرت، ریل قدرت هخامنشیان، اتوبان‌های هخامنشیان ریل قدرت. توی اون ما الکتریسیته کار می‌کنیم. یعنی من فکر اینه کردم که حتی زیرساخت‌هایی که قبلا بشر نصب کرده اونا رو خراب نکنه، از اون پایه‌ها استفاده کنه، ریل‌ها رو پیچاشو باز میکنه، ریل‌های ما رو نصب میکنه و تو ریل‌های ما برق هست. حالا 2 تا نکته هست. یکی سوال شما رو اول جواب میدم، بعد نکته دوم مهمتره. سوال شما اینه که ماشین میخواد از یه ماشین دیگه سبقت بگیره. خب اولا شما بدونید این ماشینی که داره تو کنار ریل حرکت میکنه یک بازوی بین 60 تا 1 متری این فلکسیبله، خودش اندازش رو کامپیوتر تشخیص میده. این میره توی ریل، برق از این بازو گرفته میشه میاد داخل خود. دیگه مثل اون سیستم پاندولی قطار نیست به اون ارتفاع بالا باشه، این همین پایینه، به ارتفاع 80 سانتی متریه. خب شما میخوای سبقت بگیری، به محض این که شما فرمون تکون میخوره، نمیخواد اصلا بپیچه، هنوز این بازو در کمتر از 1 ثانیه جمع میشه، یعنی میشه یه ماشین معمولی. شما میخوای از اتوبان بری بیرون، شما بالاخره همش تو ریل نیستی که، یه جاهایی شهرهای کناری هست، یه جایی خروجی هست، اونجا ریل وجود نداره. همیشه این ریل همه جا نیست. ریل در طول بلند وجود داره، در جایی که خروجی خیابون‌ها یا اتوبان‌ها هست ریل وجود نداره. اونجا این ماشین
سریع جمع میکنه، یعنی میدونه که الان داره به یک چهارراه، به یک خروجی میرسه، خودش جمع میکنه. راننده هیچ کاری نمیکنه. کلمه اینتلیجنت ما برای همین داریم به استفاده میکنه. خودش جمع میکنه. حالا تو دوست داری از اتوبان بری بیرون، تو دوست داری از یه ماشین دیگه سبقت بگیری، پاسخ گرفتی. بس 1 ثانیه این بازو جمع میشه، خودروی تو میشه عادی. یعنی اون موقعی که بازو جمع میشه هنوز خودرو انرژی داره، یعنی الکتریسیته یه جای ذخیره یک شده داره ذخیره. ببینید، بله، ببین ما به شما گفتم ما یه باکس کوچیک انرژی تو خودرو داریم. اینجوری نیست که اگر اون برقش قطع بشه یه دفعه ماشین وای میسه. ماشین برای یه چیزی حدود 50 کیلومتر بدون اون لاین میتونه راه بره. یعنی شما از لاین خارج میشی، میری توی شهری، میری توی دهاتی، اونجا همین. حالا که بشر نمیاد یه روز تمام جا رو برداره، این اتوبان‌های ما رو نصب بکنه، زمان میبره. ما 460,000 کیلومتر هایوی داریم، ما بیش از 61 میلیون جاده داریم. اینجا اون باتری کمکی کمک میکنه. اون باتری کمکی نیاز نیست لیتیوم باشه. خب اون کمک میکنه برای اینکه شما ادامه بدی، سبقت بگیری یا بری توی خونه خودت. خب بعد اون موقع این اون سیفتیش، امنیت، این که این حالا این الکتریسیته با اون ولتاژ این چقدر؟ این 750 ولت اینا نیست؟ این ولتاژش نمیتونم. خب اوکی. ولتاژ وقتی میگیم که اولین اتوبان میخواد از مقصد شیراز، از مقصد تخت جمشید به بروکسل راه اندازی بشه. تا بروکسل هم قراره بره. خب عالی. بره بروکسل، از بروکسل بیاد کوپنهاگن. چرا که نه؟ بله. ما از هیچکی کینه به دل نمیگیم. تو سقف منو گرفتی، منو بی خانمان کردی، من به این چیزا اهمیت نمیدم. درسته. بیاد بروکسل، مرکز اتحادیه اروپا، بره کشورهای اسکاندیناویان، بیاید شما از ما یه چیزایی یاد بگیرید. به جای اینکه از دور بیاید تقلب بکنید، بدزدید، بیاید روز روشن بگید بله این یه ایرانیه، مشکلی هم نداره با ایرانی بودنش. خب من میخوام از سوال دور نشم. بله. مشکل همین خواستم ببینم که سیفتی این مشکل یعنی وقتی اون امنیت، این که این مثلا این الکتریسیته یه وقت مثلا یه کسی ماشینش کنار خیابون خراب میشه باشه برق نگیرتش مثلا، یا اگه بله. ببین این یک نکته کلیدی تو پتنت من بود که سوئد الان اونو کپی کرده داره اجرا میکنه. یعنی از اتحادیه اروپا پول گرفته. من یه عکس گذاشتم توی فیلمم، دانشجوها اونو میتونن اونجای فیلم نگه دارن، برن اون کمپانی که این داره این کارو میکنه رو ببینید. ببینید تو پتنت من اومده که این ریل های قدرت توشون برق نیست، برخلاف قطار که همیشه توش برقه. بعد میگه خب اگه برق نیست چجوری این برق نمیکنه؟ هر جا که ماشین هست و در حال حرکت هم هست، نه در حال ایستادگی، همه اینا پارامتره. صدها پارامتر با هم باید کار بکنه تا یه خروجی بده. ماشین باید در حال حرکت باشه، ماشین باید در همه اون استانداردهایی که ما لازم داریم تا اون نقطه برق وجود داشته باشه. بس در این صورت شما برو ریل دست بزن. یه آهو بیاد مثلا یه دفعه توی اتوبان خودش بچسبونه به ریل، هیچ اتفاقی نمیفته. ببین مشکل چون حل شود آسان شود. یعنی به مغز جنم شاید نمیرسید این داستان، برای اینکه 200 سال این قطار رو دارن تولید میکنن، همیشه هم این برقه اون بالا هست. یه دم حتی تو هند میخوان خودکشی کنن، میرن خودشون آویزون این برقه میکنن. خب خیلی ساده است، تکنولوژی وجود داره. جایی که خودرو، اونم نه به من نگن خودرو پارک کرده، خودرو پارک بکنه اونجا الکتریسیته وجود نداره، چون طرف میخواد بیاد بیرون. اولا که این استانداردهایی که ما وضع میکنیم، خودرو نمیتونه کنار ریل پارک بکنه، غیر قانونیه. مثل میمونه شما تو اتوبان یه دفعه دلت بخواد وایس، نه، شما بدونید تو خروجی تو پارکینگ‌های مخصوص وایس، شما اجازه ندارید تو ریل وایسی. این عین میمونه که تو اتوبان شما داری وسط اتوبان پارک میکنی، خب ماشین با 100 کیلومتر بیاد میزنه بهت، 200 کیلومتر بیاد میزنه بهت، شما میری تو پارکینگ. ولی حتی اگر یه ماشین خراب شد وایساد،
اولا به محضی که وایسه اینا مراکز کنترل دارن. دقیقاً ما از تخت جمشید، از پاسارگاد تا اروپا، اوایل مرز اروپا، هر 24 کیلومتر ما یه ایستگاه داشتیم و ما 111 تا ایستگاه داشتیم. تو این ایستگاه ها چرخ‌ها تعمیر می‌شدن، اسباب عوض می‌شدن و از این کارا. و بعضی پست‌های مرزی بودن، یعنی اونا قوی‌تر بودن و کار نگهبانی و مراقبت هم انجام می‌دادن. ما یه چنین ایستگاهایی رو هر 100 کیلومتر می‌زدیم. هر 100 کیلومتر. این ایستگاه‌ها توسط ربات کنترل میشن و اگر خودرویی در جاده خراب بشه میدونن کدوم. ببین هر خودرو شناسایی میشه چه خودرویی الان با چه سرعتی در کجای این اتوبان داره رانندگی میکنه. اگر خراب بشه، اگر بیسته، که خودرو الکتریک اصلا وای نمیسه. من الان چند ساله، من 25 ساله با خودرو الکتریک دارم رانندگی میکنم، از اونایی که خودم درست کردم تا این بی ام دبلیویی که یکی دیگه درست کرده. هیچ وقت من تو خیابون با اینا وای نستادم. باتری تموم کردم ولی وای نستادم. فرض کنید به هر دلیل باتری تموم کردم، یعنی چی؟ یعنی اینجا خودروهای الکتریک همون اشکال هم نخواهند داشت دیگه. باتری تموم نمیکنن که، چون باتری داره برقه بهش میده. اگر به هر دلیلی تصادف بکنه، یه حیوان بپره جلوش، بیسته، اون ربات ها میان اینو برمی‌دارن میذارن کنار. به همین سادگی، یعنی دیزاین شدن برای این کار، میذارن کنار. پس در این صورت خطر برق گرفتگی، برمیگردم به سوال شما، در طول این گاردهای قدرت یا ریل های قدرت ما بهش وجود نداره، چون اون سنسورها هستن که تشخیص میدن الان یه آیوی داره حرکت میکنه در این نقطه است، من باید بهش برق بدم. در اون نقطه خودروی وجود نداره. شما این هم در نظر بگیرید، وقتی که خودروی وجود نداره، وقتی خودرویی که داره حرکت میکنه، ممکنه یکی سوال کنه خب تو همون نقطه که برق وجود داره، میگیم آره، میگه خب اون خطره، میگیم نه. برای اینکه خودرویی که داره با سرعت 150 کیلومتر راه میره، شما همین الان که تو جاده های عادی هست یه انسان بیاری بذاری جلو، چی میشه؟ بود میشه دیگه. پس در این صورت برق بودن اونجا هم خطر محسوب نمیشه. حالا گوش میدم. خب ببینید، اوکی، حالا سوال بعدی این هستش که به هر حال الان این خودروها فقط تو اتوبان ها و هایوی ها حرکت نمیکنن، مثلا توی شهر هم هستن. برای اون چه فکر کردین؟ مثلا این خودرو به هر حال توی شهر چجوری باید انرژی بگیره؟ بله، ببینید اتوبان ها به خاطر اینکه این پروژه یه زمانبندی 10 ساله داره برای سراسر جهان، خب یه روزه اتفاق نمیفته. اتوبان ها سریعتر اتفاق میفته، نیازمندی بیشتری هست، طولش بیشتر هست و اون 50 کیلومتر باکسی که اون تو هست، این میاد تو شهر خودش رو تامین میکنه. دقت میکنید؟ یه سلوشن داریم برای اینکه اون 50 کیلومتره در یه شرایطی که نیازمندی وجود داشته باشه، چون IAV معنیش این نیست که شما فقط شارژ وایل این موشن الکتریسیتی، شما با 5 متد الکتریسیته دریافت می‌کنید. من یکیشو دارم، اون 4 تاشو میذارم وقتی که اتوبان پاسارگارد به بروکسل خواستیم راه بندازیم. شما اون 50 کیلومتر تو ممکنه بگی آقا من از هایوی اومدم بیرون، ولی خونه من 50 کیلومتر فاصله نداره، خونه من 150 کیلومتر فاصله داره. اونجا سولوشن وجود داره، یه سولوشن دیگه است. ولی در مجموع در حالت پرفکت، حالت خوب، اینه که ما بعد از اتوبان ها، بعد از این 460 کیلومتر بیایم خیابون های عادی در شهرامونو همین ریلا رو نصب کنیم. خب بعد اون موقع خب دیگه بس این هم در نظر بگیرید، اوریج رانندگی به طور ما تو اروپا اوریج رانندگیمون مثلا 30 تا 40 کیلومتر، بستگی به کشور. بله. اوریج تو آمریکا بیشتره به خاطر دیستنس هایی که داره. بله. این باتری کوچیکه رو ما بر اساس اون اوریج متوسط رانندگی روز در نظر میگیریم که یک صاحب خودرو بتونه تو شهر خودش یه روز بره بیاد بدونه که اون ریله وجود داشته باشه. ولی نحوه شارژ شدن همون به اصطلاح اون باکسه هم باز از طریق همین ریل بعد انجام بشه، مثلا یا اینکه نه این اون 5 متر
ببینید نمیشه شما خونه که نمیتونی ریل نصب بکنی، نمیدونم هر کوچه باریکی که نمیتونی ریل نصب بکنی. نه، اونجا سیستم شارژ رباتیک، یعنی باز اون پلاگینه نیست. شما میری تو خونه، ماشین پیاده میشی میری تو خونت، اون ربات بهش وصل میشه شارژش میکنه. و این باتری آریانا 792 که من 23 سال پیش ساختم، شما میبینی یه باکسی کنار ماشینه، خیلی راحت یه لوله میاد میره توی ماشین شارژ. اون رباته. شما ماشین رو پارک میکنی میری خونه، کاری نداری که ماشین رو اینجا گذاشتی اونجا گذاشتی، اون ماشین تو پیدا میکنه شارژش میکنه، از برق خونه استفاده میکنه شارژش میکنه. یه سوال دیگه راجع به همون یه متد دیگه هم هست. حالا که اومدیم بس شد، من تا اینجا دارم 3 تا متد میگم، 3 تا رو لو دادم. حتی قبلا اینا اون 2 تا رو شاید نگه دارم. ببین سومی اکسچنج باتری سیستمه، همونی که در حقیقت امروز نیو داره، اون کشتیه رو من تو فیلم نشون دادم. اکسچنج باتری سیستم اینا اومدن سواپینگ، اسم عوض کردن. اینا اختراع همونه، منتها میان یه اسم عوض میکنن. اینه که شما ماشین رو میبرید تو ایستگاه شارژ مثل پمپ بنزین. خب این به جای که باتری رو شارژ بکنه، یه ربات میاد از زیر 2 دقیقه اینو برمی‌داره یکی دیگه میذاره. این بهش میگن اکسچنج باتری سیستم. اینم هست، یعنی اینه تو شاپینگ سنترها، تو ایستگاه‌های شارژ هوشمند شما این سیستم هم داری. میبینی که بس ببین شما اگه تکنولوژی رو درست استفاده کنی، اگه متدهای بستگی به نیازمندی بشر، کجای دنیا هستی، تو دهاتی، تو شهری، تو اتوبانی، بر اساس اینکه شما کجا هستی چه نیازمندی داری، از تکنولوژی درست استفاده کنی، کره زمین بهشت کهکشان آسیب نمیبینه. هدف من اینه که باتری لیتیوم از خودرو حذف بشه. این نه تنها ارومیه راه داره نجاتش، ما ارومیه رو خوش نکرد، ایرانی‌ها خوش نکرد، خوش کردن. همونایی که این کار کردن راهش هم وجود داره که ارومیه احیا بشه. هیچ وقت ما نمیتونیم ارومیه رو توی 1 سال یا 10 سال احیا بکنیم، اما این وظیفه ماست که این دریاچه که با این قدمت تاریخی وجود داره به حیات برگرده. ببخشید من راجب ارومیه و آب ایران میشه از موضوع دور میشم، شما میتونید به من یه وقتایی تذکر بدید که من برگردم. نه خیلی هم خوبه. اصلا همه دلیل این صحبت ها همینه که این محیط زیستمون حفظ بشه. به نظر من مهمتر از هر چیز دیگه ای هست. راجع به همون هایوی ها یه سوال دیگه یا شاید اشکال از نظر من این هستش که به هر حال این بازویی که وصل میشه به این ریل قدرت، خب تو سرعت حالا 100 کیلومتر شما در نظر بگیرین، یه تکونی، یه دست اندازی اینا این بازو رو نمیشکنه یا مثلا یه اشکالی به وجود نمیاره؟ این عملیاتی این پروژه جدی میگم افجین جان، شما یه چیزایی میدونی، داری خود دست خود رو میکنی الان. ببینید باید ماشین یه سنگ میره زیرش، ماشین تو سرعت بالای 120 وایبریشن داره، ممکنه تکنولوژی ساسپنشن خوب نباشه، ماشین اینجوری کنه، ممکنه راننده یه لحظه مثلا بچه بیاد یه دست بزنی فرمون یه دونه اینجوری بره بیاد، بازو باید بشکنه. همه اینا دیده شد، اون 1 ثانیه برای همین. به اضافه اینکه این فلکسیبله، بازوی ما یه دونه چوب نیست میاد بیرون آقا جاچخور شکست، این مانع میخوره جمع میکنه خودش. این اگه وایبریشن زیاد باشه جمع میکنه، این اگه سنگی تو جاده جلو ببینه خودش جمع میکنه. و در همه اینها اگه زیر 1 ثانیه یه مانع بهش بخوره فقط خودش جدا میکنه. میدونی اینایی که من دارم میگم هر کدومش یک پتنت بزرگه. و میدونی چرا من دارم تو برنامه تو میگم افشین؟ چرا؟ بگم؟ بگی. ما تو اسارتی، ما راههای خودمون رو یاد گرفتیم. اونایی که با قوانین ثبت اختراع آشنا هستن میدونن وقتی شما چیزی رو بگی دیگه نمیتونی ثبتش کنی. حالا یکی میاد میگه که خب تو که همه رو گفتی و خودت هم نمیتونی ثبت کنی. فدای سرم، من که در هر حال ایده منو میدوزن یا دزدیدن، ولی حداقل من اینجا میام مردم من متوجه میشن این ایده ما رو یه ایرانیه. حالا یه کمپانی دیگه میخواد بره ثبتش کنه به اسم دیگه، مثلا بکنه چه اشکال داره؟ بره تولید کنه. من
من برای سوئد آرزوی موفقیت میکنم که پروژهشو درست انجام بده. البته اونا یه اشتباهی کردن، خوب کپی نکردن، دارن تو کف زمین کار میکنن، تو آسفالت رفتن کندن، دارن ریل تو کف زمین کار میکنن. خب اشتباهه، اون کلشو خوب کار نمیکنه. باید برن اون کاری که من کردم انجام بدن، یه تجدید نظری بکنن، برن یه پول دیگه از اتحادیه اروپا بگیرن، این دفعه اونجوری کار بکنن. اون پول میره، اون پول کار نمیکنه، پروژهشون هم چند سال طول میکشه. میخوام به شما بگم من اینجا دارم این کلیدا رو میگم، دانشجوهای ایرانی بشنون، ملت ایران بشنوه، چاره‌ای نداره. ما اصلا دنبال پتنت نیست، ولی همین که میگیم دیگه کسی نمیتونه پتنت کنه. این سیاست من، این استراتژیه. بله. حالا هر سوال فنی تو بکنی منم دیتیل میگم. نه تو الان یاد تخصص شده من نشستی، تو الان داری تمام پته همه اینا رو میاری بیرون. نه یه سری سوالاتی که پیش میاد دیگه. حالا اصلا از این داستان بیایم بیرون. نظرت کلا، چون میدونم خیلی روی این الکتریسیته و اینا کار کردی و خودرو و ماشین اینا، راجع به تامین الکتریسیته از هیدروژن، باتریای یا اون به اصطلاح راکتورهای هیدروژنی چیه نظرت که برق رو، الکتریسیته رو مستقیم از هیدروژن میگیرن؟ مرسی. ببین 23 سال پیش تو اون برنامه تلویزیونی که من همش رو نمیتونستم تو این مستند بذارم، یه نفر از امریکا آوردن، اون گفت که آینده هیدروژن، الکتریک نیست. امروز هم میبینید تویوتا یه چیزی مثلا درست میکنه، هوندا، فقط این دوتا هم یه مارکت. ببینید اطلاعات ناقص مشکل بشر همین، یعنی میگه خب این خوب نیست، حالا بریم سراغ اون، بعد میره اون. ببینید هیدروژن به عنوان سورس انرژی ما بهش نیازمندیم. دقیقاً تو اون برنامه تلویزیونی من حرفمو 23 سال پیش که گفتم الان تکرار میکنم. هیدروژن به عنوان سورس انرژی میبایست در پاور استیشن، در ایستگاه‌های تولید قدرت و ذخیره انرژی استفاده بشه. آوردن هیدروژن توی خودرو یک خطای استراتژیکه. من خودروی هیدروژن ساختم، یعنی معمولا دو روش استفاده میشه، یا خود هیدروژن رو میسوزونن، آتیش میزنن اون تو، همون کامباشن، دودی تولید میکنه، بله، یا میسوزونن، یا هیدروژن رو که روش اولی مناسب نیست، یعنی یه عده، حالا اون بحثش خیلی طولانیه بگم، دومی اقتصادی تر یا انوایرمنت فرندلی تره. دومی هیدروژن با اکسیژن میاد، با فشار بالا وارد یه استک میشه، از استک برق تولید میشه میاد، یعنی یک فرایند شیمیایی اتفاق میفته، تولید برق میشه، میاد خودرو الکتریکی راه میندازه، باتری هم نمیخواد. فقط من کپسولایی که من استفاده کردم 350 بار بود که هیدروژن از دایناتک خریده بودم کانادا. الان کپسولایی هست که 700 بار جا میشه. شما فکر کن یه دونه از این کپسول‌ها اون زیر منفجر شه، یعنی شما با ماشین رفتی آسمون. اینا میگن ما استاندارد رو رعایت میکنیم. یکی بحث ایمنیه، دومین مسئله بحث اقتصادیه، سومین مسئله باز برمیگردیم بحث هزینه‌های محیط زیسته. شما هیدروژن رو میخوای بیاری تو هر، مثل این میمونه تو هر ماشین یه دونه نیروگاه میخوای بذاری. ببین اون استک نیروگاست، هر استک یه نیروگاست، بعد استک‌ها لایف تایم دارن، 5000 سایکل، 10000 سایکل، بعد بندازی کنار یکی دیگه بذاری سرش. این یعنی هزینه‌های محیط زیست. خب هیدروژن شما باید تو ایستگاه استفاده کنی، به این خودرو از راحت ترین و ساده ترین راه برق برسون. یه چیزایی مد میشه، های تکه، میارن میذارن تو ماشین، اینه هی شلوغش میکنن، آخر سر میفهمن که آقا ما 1 میلیارد اینو تولید کردیم، خودروی هیدروژنی یا الکتریک ناتوان، ما اینو تولید کردیم، این ور نگاه نکردیم که چقدر ما اومدیم مثل دزدیدیم از اینا. هیدروژن یا هیدروژنی که ما به کار میبریم سورس انرژی، توی ذخیره انرژی خیلی خوبه که ما ازش استفاده بکنیم با رعایت تمام اون مسائل محیط زیست. اما آوردن هیدروژن تو خودرو نه، من موافق نیستم. هزینه‌های اقتصادی و محیط زیستی زیادی داره.
درسته. خب من تقریبا سوالاتمو پرسیدم از شما و پاسخهایی گرفتیم ازتون و اگه شما مطلب پایانی دارین میشنویم، گوش میکنیم. من اگه چیزی جا مونده من یادم رفته بپرسم، یه موضوعی در هستش مورد من خواهش میکنم آماری که من دادم پیشبینی که برای سال 2050 دادم دانشجوها مطالعه کنن، بیان ایراد بگیرن از من معمولا چند جا سورس‌های مختلف رو چک میکنم. این آمار ما چند تا 2050 چند تا الان توی یکی از این پارک ها، الان ما بیشتر اینور بی خانمانیم، شارژر دیدم، اصلا خندم گرفت. تو پارک شارژر گذاشته تو پارک. خب اگه اینا اینجور دارن این ایستگاه‌های شارژ رو گسترش میدن، میخوان به 5 میلیون ایستگاه، شما در کل دنیا دانشجوها برن چک کنن ما چند تا پمپ بنزین، اصلا رقمش قابل مقایسه با ایستگاه شارژ نیست. از ببینید اینا چطور دارن به کره زمین آسیب میزنن. من یکی این که من میخوام نخبگان ما، دانشجویان ما برن تحقیق کنن، اطلاعات من رو تکمیل کنن، از من ایراد فنی بگیرن، چون من همه چیز رو بلد نیستم. ایده ها رو بگیرید، برید کامل ترش کنید. بیاید بگید تا 2050 5 میلیون ایستگاه شارژ قرار نیست ساخته بشه. 6.5 میلیونه. من خودم اصلاح میکنم. آنچه که مهمه اینه که این مستند رو نگه دارید، مثل مستند قبلی که 23 سال بعد میتونید امروز گوش بدید، انگار یکی داره همین امروز صحبت میکنه. ببینید افشین جان، شما در موضوع تکنولوژی سخت میتونید آدم‌هایی رو پیدا کنید که بیان بگن 25 سال، این پیشگویی نیست، این نتیجه تحقیقات علمی. بیاید آدم‌هایی رو پیدا کنید بگه که 25 سال دیگه این نیازمندی بشر در جاده هاست، در سیستم حمل و نقل، در انرژی. اینه که این سخنان یه جاهایش ممکنه عمیق باشه، بعضی جملات این شما نیاز داره چند روز روش مطالعه کنید، یا ممکنه چند سال بگذره متوجه بشید که جمشید چی گفته توی این گفتمان. اینه که روش بیشتر کار بکنید، بیشتر اینو چند بار گوش بدید، هم ایراد بگیرید، همین که سعی بکنید ببینید که اصلا این گفتمان ما، این اندیشه ما چیه، چه تفاوتی بین اندیشه های پارسی با اندیشه های غرب و شرق هست، ما دنبال چی هستیم، اونا دنبال چی هست. این یه نکته بود که میتونم بهش اضافه کنم. سپاسگزارم و سپاسگزارم از حضورتون و وقتتون و تا دیداری بعد. بدرود.